سلام. یکی از جالبترین آزمایش‌هایی که در قرن 20 انجام شده، آزمایش دو شکاف یانگ. در مورد این آزمایش و اینکه چطوری انجام شده و چه مراحلی داره، ویدیوهای زیادی وجود داره که میتونید اونها رو ببینید. ولی معمولاً وقتی که در مورد این آزمایش و یه نمونه دیگه اون صحبت میکنن، در آخر یه نتیجه اشتباه از این آزمایشات میگیرن. چند وقت پیش چند تا مقاله در اومدن که دوباره به این آزمایش پرداخته بودن و نتیجه اشتباهی که در مورد این آزمایش گرفته شده بود رو اصلاح کردن. تو این ویدیو اول یه توضیح مختصر در مورد آزمایش دو شکاف یانگ میدم، بعد میرم سراغ نمونه دوم این آزمایش و در آخر میرسیم به اون مقالاتی که تازه در اومده و نتیجه‌ای که از این آزمایش گرفته بوده. کلیات آزمایش دو شکاف یانگ به این صورته: اگه ما یه منبع نور داشته باشیم، بعد اون رو به یک مانع با دو شکاف در فاصله معین بتابونیم، پشت این شکاف ها به جای اینکه دو تا ناحیه روشن دیده بشه، یه سری خطوط روشن و تاریک دیده میشه که دلیلش خاصیت موجی نوره. نور یه سری فازها یا همون مقدار انرژی های مختلف داره. اگه دو موج با دو مقدار انرژی برابر روی هم بیفتن، همو تقویت میکنن که به این اثر تداخل سازنده امواج میگن. و از طرفی اگه دو یا چند موج با سطوح انرژی نابرابر روی هم بیفتن، همو خنثی میکنن که بهش تداخل مخرب میگن. این خطوط روشن و تاریک هم دلیلش تداخل‌های مخرب و سازنده است. در جاهای تاریک امواج همو خنثی کردن و در جاهای روشن امواج همو تقویت کردن. البته این خاصیت نور رو هم میشه با تک شکاف مشاهده کرد. در تک شکاف به دلیل پراش نور که اون پراش نور یه توجیه کوانتومی داره که با استفاده از اصل عدم قطعیت توضیح داده میشه. در آزمایش دو شکاف، بعد از اینکه با مقاله های پلانک و انیشتین در مورد نور که گفته بودن نور یه خاصیت دوگانگی موج و ذره داره، تصمیم گرفتن بیان ذرات نور رو به شکل ذره ذره بفرستن تا نتیجه رو ببینن. وقتی که این کارو کردن، دیدن باز هم اون طرح تداخلی ایجاد میشه. بعد از اینکه دیدن اون طرح تداخلی دوباره با تک ذرات هم ایجاد میشه، گفتن بیان یه حسگر کنار این شکاف ها بذاریم، بعد ببینیم که این ذرات هر کدوم از کدومی که از این شکاف ها عبور کردن و با چی تداخل داشتن. بعد از اینکه این کارو کردن، دیدن طرح تداخلی از بین رفت. اینکه چطوری این اتفاق میفته رو تفاسیر مختلف کوانتوم نظرهای مختلفی دارن. تفاسیر مختلف کوانتوم توضیح‌های مختلفی هستند که دانشمندان مختلف از پدیده‌ها دادن. معمولاً همه جا پدیده‌های کوانتومی رو با استفاده از تفسیر کوپنهاگی توجیه می‌کنن. تفسیر کوپنهاگی این پدیده این میشه: قبل از اینکه ما اندازه‌گیری بکنیم، اون ذره به شکل همزمان از دو شکاف عبور کرده و با خودش تداخل داشته. البته اینی که توی بیشتر انیمیشن ها نشون میدن که دو نقطه روشن دیده میشه پشت اون شکاف ها اشتباهه. حالا چرا؟ چون نور خاصیت موجی خودش رو به شکل کامل از دست نمیده. حالا این یعنی چی؟ در کوانتوم یه چیزی داریم به اسم تابع موج که احتمال وجود ذرات مختلف در مکانهای مختلفه. طبق کوانتوم اثر مشاهده روی این تابع موج تاثیر میذاره که بهش فروریزش تابع موج میگن. این فروریزش باعث میشه که ذرات بیشتر خاصیت ذره‌ای داشته باشن تا موجی، ولی در هر صورت باز اونها رفتار موجی خودشونو دارن که این باعث میشه پشت اون شکاف‌ها یه حاله روشن دیده بشه مثل تک شکاف. بعد از این آزمایش دانشمندا گفتن بیایم بعد از اینکه اطلاعات مربوط به اون ذرات رو اندازه‌گیری کردیم، بیایم به طریق این اطلاعات رو از بین ببریم. یه دانشمندی به نام جان ویلر یه آزمایش ذهنی مطرح کرد در اواخر دهه 80 و اوایل دهه 90 میلادی که میتونستن با استفاده از این اطلاعات رو از بین ببرن و بالاخره این آزمایش در سال 1999 انجام شد و در اون زمان بعضی از این آزمایش نتیجه گرفتن که اصل علیت نقض شده. حالا چرا؟ بیاین اول اصل آزمایش رو بررسی کنیم. برای اینکه بشه بعد از اندازه‌گیری وضعیت اون ذرات اطلاعات مربوط به اون ذرات از بین برد، بعد از ذرات درهم تنیده استفاده کرد. ذرات درهم تنیده ذراتی هستن که منبع تشکیل یکسان دارن و ویژگی‌هاشون به هم وابسته است و تغییر یکیشون به شکل آنی بدون توجه به فاصله روی اون یکی تاثیر میذاره. برای مثال اسپین، اگه اسپین یکیشون رو به پایین باشه، اسپین اون یکی حتما باید رو به بالا باشه.
این رو هم در مورد اسمی بدونید که برخلاف معنی اسمش به معنی چرخش نیست، یه ویژگی دیگه است که بعداً در مورد اون صحبت میکنیم. برای تولید ذرات ترهم از یک کریستال به نام بتا باریوم برات یا BBO استفاده میکنه. این ماده هم مثل یه حسگر عمل میکنه، یعنی مشخص میکنه که هر ذره از کدوم شکاف عبور کرده و هم ذرات درهم تنیده تولید میکنه. بعد از اینکه ذرات درهم تنیده تولید کرد، اونها رو در زاویه‌های 90 درجه به بیرون گسیل میده. برای انجام این آزمایش اول باید ما ذرات رو به سمت این دو شکاف بتابونیم، بعد به اون کریستال برخورد کنن و در زاویه 90 درجه به بیرون گسیل پیدا کنن. در این زمان ما دو تا دسته پرتو داریم، دسته پرتو شماره 1 و دسته پرتو شماره 2. اگه جلو دسته پرتو شماره 1 یه حسگر بذاریم، چون مشخص شده که هر کدوم از ذرات از کدوم شکاف اومدن، روی اون حسگر طرح حاله روشن دیده میشه. ولی برای دسته پرتو شماره 2 تا کار میتونیم انجام بدیم. راه اول اینه که مستقیم جلوشون یه حسگر بذاریم که در این صورت باز همون طرح روشن دیده میشه. و یا میتونیم با استفاده از 2 تا آینه و 1 نیم آینه کاری کنیم که دیگه ندونیم این ذرات از کدوم شکاف اومدن و اصلشون از کجاست. نیم آینه وسیله‌ایه که به شکل شانسی نیمی از این ذرات رو از خودش عبور میده و نیمی دیگرش رو بازتاب میده. اگه یه حسگر جلوی بازتاب این ذرات بگذاریم، دیگه ما طرح پیوسته‌ای نداریم و طرح تداخلی ایجاد میشه. و از اون طرف چون ما اطلاعات مربوط به این ذرات رو دیگه نداریم، روی حسگر پرتو شماره 1 هم طرح پیوسته به طور کامل از بین میره و اون طرح تداخلی به وجود میاد. این از توضیح این آزمایش. بریم سراغ این مقالات و نتایجی که در مورد این آزمایش گرفته بود. در اون زمان کسایی که این آزمایش رو انجام دادن گفتن که اون طرح تداخلی روی اون حسگر دسته پرتو 1 وجود داشته و آینده روی گذشته تاثیر گذاشته. در صورتی که اینطوری نیست، طول دسته پرتوی شماره 2 بیشتر از دسته پرتو شماره 1 و قبل از اینکه این دسته پرتو به حسگرها و اون آینه ها برسن، طرح پیوسته روی حسگر پرتو شماره 1 وجود داشته و بعد از اینکه دسته پرتو شماره 2 به اون آینه و نیم آینه رسیدن، اون پرتو از بین رفته و در واقع چیز عجیبی وجود نداشته و آینده روی گذشته تاثیر نگذاشته و اصل علیت هم نقض نشده. و یه نکته در مورد اصل علیت: اگه اصل علیت حالا به هر ترتیبی نقض بشه، دیگه اون پدیده علمی نیست، چون هر پدیده باید یه علتی داشته باشه که ما بتونیم اون رو فیزیکی بدونیم. اگه اتفاقات داخل کوانتوم هم شانسی باشن، اون شانسی بودن هم خودش یه علته و باید بر اساس اون اتفاقات بیفت. در قسمت توضیحات لینک اون مقالاتی که اخیراً در اومدن برای توضیح مدت این آزمایش رو گذاشتن. نظر شما در مورد این علم و این نتیجه گیری ها چیه؟ منتظر نظراتتون هستم. تا ویدیو بعد با امید دیدار.